خب ببینم اینا هم میان دیگه. آره زنگ زدی؟ آره زنگ زدم. این صفحه تموم شد مامان. خب خوبه. یعنی چی؟ خواهر دعا قراره با ما زندگی کنه؟ نه عزیزم، با مادرش دعواش شده. شب اومده اینجا پیش خواهرش. منظورت نصف شب بود دیگه عزیزم نه؟ منم خیلی تعجب کردم اما دیگه چیزی نگفتم. همین. رابطه های خانوادگیشون خیلی عجیبه. قراقاتیه. حالا کجان مامان؟ دعا خواهرشو برده مدرسه برسون. شب برمیگردن اینجا؟ نمیدونم نیلای جون، نمیدونم. وقتی اومد ازش میپرسی. یه دنیا کار ریخته رو سرمون. زود باشین دیگه. جهاز دعا کجا موند؟ من که ندیدم. با ماشین آوردن نه کامیون نیلای. یعنی 2 تا تیکه است. داداشم امشب میخواد بیاد اینجا. قدمش رو چش دخترم. هر وقت میخواد بگو بیاد. صبح بخیر دخترم، خوش اومدی. ممنونم. خواهرت چطوره؟ حالش خوبه؟ خوبه. دعا خانم خبره ای شده؟ چرا هیچی نگفتی؟ خبرها؟ درگیری ها، دعواها؟ لازم نیست خیلی شلوغش کنیم نیلای جون. به امید خدا همه چی درست میشه دخترم. خیلی خوب، پاشین دیگه تدارکاتو انجام بدیم. باش. نگهبانا جهازتو میارن تو اون اتاق. همه رو اونجا میچینیم. خب مادرت که میاد عزیزم؟ میاد، نگران نباشین. خیلی خوبه. مامان من میخوام برم بیرون. کجا میری تو؟ همین الان نور سما. ای بابا هیچی، 1 ساعت کار دارم. بدون من میتونین 2 تا دیگه چیز بشینین دیگه. خرید دارم. خدای من. باشه برو، دیر نکنی. ما شروع میکنیم. در ضمن کار زیادی هم نیست. آبجی راحت باشه عزیزم باشه. برو زود برگرد. خدافظ. پاشو نیلای بدو. ارائه شده توسط وبسایت موبیلاس. گفتن کارم داری. بیا بشین. تو حواست هست چی کار میکنی؟ الان دانش آموزتم یا دخترت؟ این که تنها میری، تازه از همه جا خونه خواهرت انتخاب میکنی. فهمیدم. میگی چی فکر کردن؟ چی بهت گفتن؟ درسته؟ چی من نمیتونی اینقدر سر خود رفتار کنی؟ تمومش کن. شب برمیگردی خونه. نه خیر، میخوام پیش دعا بمونم. نه خیر. دعا گفت میتونی بمونی. دعا مادر تو نیست چی من. در ضمن دعا تازه ازدواج کرده و الان پیش خانواده شوهرش زندگی میکنه. خب اونم مشکلی اما نداره. من مشکل دارم چی من. یه بحث کوچیکو به کجاها رسوندی؟ حواست هست؟ مامان جون شاید میخوام یکم با خودم تنها باشم. شاید میخوام یکم بشینم فکر کنم. حالت طبقه پایینه. برو اونجا با خودت تنها باش. نمیخوام. حداقل یه امروز رو پیش دعا بمونم. بعد از مدرسه حرف میزنم. در ضمن ظهر هیئت انضباطی تشکیل میشه، درباره تصمیم گیری میشه. گفتم بدونی. چه خبری خوبی؟ خانم با من کار داشتی؟ تو هم بیا بشین اینجا لطفا. خب به خاطر مشکلاتی که با هم دارین درباره شما تصمیم گرفتم. با هم توی باشگاه روباتیک شرکت میکنین و روی یه پروژه کار میکنین. امروز 2 تا کلاس آخر رو باید شرکت کنین. خانم مدیر خیلی ببخشید ولی من نیستم. منم. متاسفم مته خان، ولی تو حق انتخاب نداری. با باباتم حرف زدم، اونم تایید کرد. این راجع به تو هم صدق میکنه چی من. چه خبره؟ این مدرسه قراره بشه سربازخونه؟ خانم یه پیشنهاد. باشگاهو بذاریم کنار، تو زندگی شخصیمون همچنان با هم کلکلمونو بکنیم. چطوره؟ فکر خوبیه. آره میشه، چرا که نه. ولی اول این پروژه رو بدین، بعد هر چقدر خواستین کلکل کنین و از هم متنفر باشین. واقعا دستتون درد نکنه خانم. خب دیگه میتونید برید.
خر بیاره باقالی بار کن. میدونی که از کودنگی آکین ها مدت هاست طلب بزرگی داریم. ملک و اموالشون مصادره شده. اونا رو تقدیم میکنیم تصفیه میشه. بیچاره ها، متاسف شدم، خدا کمکشون کنه. آره بابا، ولی اونا هم به همه خسارت زدن. همه تاجریم، با قرض که نمیشه کار کرد. حق با فاتح داداش. میگم کار فروش و نقد کردنشون رو بسپاریم به فاتح. بین اونا که قرار نقد بشه یه زمین بزرگ تو آدیمکوی، تو زرائم، یه کشتی سیمتری هم هست. کشتی هم دارن؟ آره اما قدیمیه، سالها خاک خورده، یکم رسیدگی میخواد. اگه اینطوری بفروشیم زیر قیمتش میره، باید خوب بهش برسیم. پس رسیدگیش هم با ما هست. حق با عموته پسرم، اگه کاری میکنیم درست بکنیم. بابا میشه اونو بسپارین به من؟ کشتی ها رو خیلی دوست دارم، من بهش میرسم. آره خوبه، موافقم. نه خیر. چرا نخیر بابا؟ بابا بسپاریم به داداش. من نمیخوام، میدونی که خیلی کار دارم. گفتم که نه. خب آمر ادامه بده. اگه به من کار نمیدین چرا میخواین بشینم اینجا؟ خب مصطفی خان، از کی تا حالا یه پا میشین میرین؟ Abi çocuk haklı ya, uğraşsın yapsın, ne var bunda, bak tekneleri de seviyormuş. Evet baba. چی میشه قبول کنی؟ بابا مگه این عرضه کار داره آخه؟ بابا ندیدی داداش چقدر ناراحت شد؟ اینطوری نکن دیگه، بعد عمری ازت یه چیز خواستیم. پسرم من میدونم فردا چی میشه، به جای من اون ناراحت شد. داداش شایدم این بار کسی ناراحت نشد، پیش داوری نکن. البته اگه به بچه یه فرصت بدی. میرم پیش مصطفی. مصطفی بیا بیا، برو بشین پسرم. کاش اونطوری نمی رفتی. بروز نمیده اما ناراحت شد. کاش یه بارم بروز میداد، چه میدونم لااقل یه حرفی میزد. مصطفی نگو شک داری که برای پدر چقدر با ارزش هستی؟ مطمئنم نیستم اما اینطوری نگو. داری بی‌انصافی میکنی. در حق من کم بی‌انصافی میشه؟ بله من فاتح نیستم، نمیتونم هم باشم. بله تیز نیستم، دیر میفهمم. من متوجه عیبای خودم هستم، اما من آدمم. هر روز میام اینجا از صبح تا شب نهایت تلاشمو میکنم که شاید به درد بخورم. حق داری. مطمئنم بابات متوجه اینا هست، اما ذاتش اینه. احساساتشو نشون نمیده. تا بزرگ بشم به منم خیلی فشار می آورد. شایدم همش به خاطر صلاحمونه. میدونم، اما بازم خیلی بهم بر میخوره. ناراحت نباش، همه چی درست میشه. همه چی درست میشه.
فکر کنم چند سال پیش بود. یه روز مامان برام تعریف کرد. بچم تا صبح بشقابا رو رنگ میکرد، میرفت میومد نگاش میکرد. ماشاءالله. الان همه بشقاباشونو میارن نشون میدن، اما بشقاب مصطفی از همه قشنگتره. بشقاب پسر ما. وای خدا نکنه، کی گفته بشقاب پسر ماست؟ چرا فوری پسر منو کوچیک میکنی ها؟ حالا میبینی. عبدالله خان ببین، آخرش باید یه چیزی بهت بگم. وای امان از بیش زبونت. بشقاب مصطفاست. آی خدایا. خلاصه من از بچگی عادت دارم چیز تازه ای نیست، اما هنوز کارای بابا اذیتم میکنه. داداش جانم، بابا باید کار داره. برای چی؟ گفت یه سر بیاد اتاقم. از اتاق رفتم، میخواد سرکوفتم بزنه. شایدم نزنه. ممنونم عمو جان. حلش کردی؟ آره عمو جان. آفرین پسرم، آفرین. با من کار داشتین بابا؟ بله پسرم، بشین. بابا ببخشید از اتاق زدم بیرون، اما میخواستم بیام. خیلی خوب. اون کار فروش و تعمیرات که به فاتح داده بودم کشتی مشتی رو میگم. از فاتح گرفتم، خودت بهشون برس. چی؟ مگه نگفتی میخوای پسرم؟ نه یعنی آره، اما بابا فاتح دلخور نشه. خب نه دلخور نمیشه، اون کار زیاد داره، برای همین ازش گرفتم. تو به تعمیر و سرویس و فروشش رسیدگی کن، فروش زمینم به تو میسپارم، با عموت همکاری کن. بابا جون خیلی ممنونم، به خدا ناامیدتون نمی کنم. ممنونم بابا جون، ممنونم واقعا. برو با عموتم حرف بزن، برات یه برنامه ریزی کنه. چشم بابا جان. نورسما چطوری؟ خوش اومدی. خوبم ممنون. چه خوشگل شدی. متشکرم. اگه با شعله کار داری، شعله میره خارج از کشور رفته آماده شه، اینجا نیست. ها واقعا؟ نه یعنی این مال شماست. مال من؟ من با شما یکم تند صحبت کردم، متاسفم. اینو مگه میشه بذار به حساب عذرخواهی. مجد خیلی لطف کردی، مدت ها بود از کسی هدیه نگرفته بودم. شوخی میکنی؟ نورسما چقدر قشنگه. این کار خودمه.
گفتم به شما، گفتم که تو خونه خط کار میکنم. صبر کن ببینم. حالا 2 برابر قبل خوشم اومد. خیلی خجالت کشیدم. زحمت کشیدی. ممنون. بذار کمکت کنم. آره خرابش نکنه. نظرت چیه یکم بریم بگردیم ها؟ چی؟ بیا بپر بالا. حواست هست به که چه پیشنهادی میدی؟ معذرت میخوام. دوبله شده دام. چیزه گفتم شاید یکم با یکم هیجان موافق باشی. ببخشید دیگه. باشه. بگذاریم، فراموشش میکنم. پس بگم قدم بزنیم چی ها؟ کلم شکسته میشه؟ بیا. جلسه پدر پسریه؟ نه داشتیم صحبت میکردیم. خیلی خوب. اون چیزی که برام تعریف کردی به عموتم بگو. اما دوست بابای دعای هتل داره تو بودروم. ازم پرسید اگه بخوایم به شما بفروشیم نظر بابا چیه. خودشم میخواد واسطه بشه. یعنی کمیسیون میگیره؟ حرف عاقلانه ایه. فاتح تو دیروز با این آدم آشنا شدی؟ آره، دیشب با هم شام خوردیم. و از اینا حرف زدی؟ بله، سر حرف باز کرد. باشه، این کارو بسپر به من. پای بابا تو نکش وسط. باشه اما خوش اومدین. خیلی خوش اومدین. قربونت. جهاز تو اون اتاقه؟ بله. اگه کسی ندیده میتونه بره. بفرمایین. خیلی ممنون. بفرمایین این طرف. آی معده درد گرفتم. چه خبره مگه سیرکه؟ هیچی نگو، برای زن خوشاینده. دوام پا به پاشون میره. خب چی کار کنه؟ بفرمایید. آره. جهازش همینه؟ همینه. مادرش حاضر نکرده، رسمشو نداشتن. لابد فکر کرده کسی دخترمو نمیگیره. وای نه عزیزم، این چه حرفیه خواهر؟ خب اون همه ظرف و قابلمه رو چرا نذاشتن؟ میگن وسایل آشپزخونه رو به نمایش نمیذارن. یاد بگیر مامان. پس خب از اول میگفتن انقدر نمیخریدی. به من چه؟ ما سعی خودمونو کردیم. ولش کن، هر چی شد. وای. آذرخش خانم، احوال شما چطوری؟ خوبم نیلای، تو خوبی؟ خوبم. تو بدوی. کجا بدو میکنی؟ خب مهمونداری میکنیم دیگه. خسته نباشی. جهاز دعایینه؟ بله. کمه. برای ما کافی. باشه، من برمیگردم. این دختر عادی نیست. وای، جهیزیه دیدنشون تموم نشد که نشد. تا حالا حوله ندیدن؟ مامان من به پنبه خانم میگم دیگه بریم. اسم این دو تیکه رو گذاشتن جاها. منم شوکه شدم. از پنبه اصلا انتظار نداشتم. پنبه خانم فرصت نشد صحبت کنیم. چی من دیشب اومده اینجا. اولین باره که این اتفاق میفته. معذرت میخوام، ببخشید. خواهش میکنم. عذرخواهی برای چیه؟ اونم دیگه دختر خودمونه. اینجا خونه خواهرشه. خونه اونم هست. محبت دارین. خیلی ممنونم، اما باید برگرده خونه. بله خب شما صاحب اختیارین، اما در خونه ما همیشه به روش بازه. متشکرم.
خواهرتون چرا نیومدن؟ کاش اونم میومد. شعله امشب میره آلمان. واقعا؟ برای کار. وقتی اومد بهش میگم. بله قدمش رو چشم. پنبه خانم، ما دیگه بریم. من و مامانم یکم کار داریم. میخواین تشریف ببرین؟ هنوز پذیرایی نشدین، شربتتونم نخوردین. خوب میشد ولی کار دارم، وگرنه دعا جون با هم هماهنگ میشیم. باشه. روز بخیر. مامان جون پاشو. روز بخیر. خدا سلامت. خدا نگهدارتون. دعا جون عزیزم. خداحافظ. پنبه خانم بابت همه چیز ممنون. شما زحمت کشیدین، خوشحالمون کردین تشریف آوردین. سلامت باشید. راجع به پدر دعا نظر چیه داداش؟ نظرم با تو یکیه. من به فاتح چیزی نگفتم که بهش بر بخوره، اما تو با این آدم یه حرفی بزن. به نظرم فعلا تو صحبتی نکن، بذار دلخور میشه از من بشه. نمیخوام تهمت بزنم، اما معمولا حسم درست. هدفش کاملا مشخصه. هنوز تازه آشنا شدیم، چه عجله‌ای داری؟ امیدوارم فاتح و گول نزن. با فاتح حرف زدم، هرچی لازم بود گفتم، نگران نباش. فاتح بچه عاقلیه. بله. قربان، مدیرمون از هتل کوین تو آلمان تماس گرفت. طبقه ششم آتیش سوزی شده. آتیش؟ خدا رحم. از مسافرها بعضیا با دود مسموم شدن. چطور ممکنه؟ حالشون هم وخیمه. خب دلیلش چی بوده؟ دقیقا نمیدونم، اما یکی تو اتاقش با وجود ممنوعیت سیگار کشیده و خوابش برده. من میرم. منم میگم داداش. نمیشه، با انگلیسی ها جلسه هست، تو باید اینجا باشی. برام از اولین پرواز یه بلیط بگیر. منم از اینجا یه راست میرم فرود. چشم قربان، الان چک میکنم. وای جون من. جون خدا. مصطفی باورم نمیشه. من بهت چی گفتم؟ بابات آخرش فهمید کارت چقدر درسته. دیدون یکی به درد نمیخوره. منم عروسیم که همیشه احترامشو داره. یعنی عظیمه. 100%. از اول تعریف کن ببینم چی شد. هیچی، یه دونه زمین هست، یه دونه هم کشتی هست. کشتی؟ وای مصطفی، اون کشتی مال ماه؟ نه، تعمیرش میکنم میفروشمش. نیلای قرار گذاشتم. باشه خب تا فروش برای یکی دو بار سوارشیم، اینطوری از خونه هم دور میشیم. شاید کشتی خودت هم خریدی. من چطور کشتی رو بخرم نیلای؟ از کجا معلوم عزیزم؟ تو زندگی هیچی بعید نیست. آره حق با توه. من ازت مطمئنم. عاشقتم. بله عبدالله خان بگو. پنبه خانم. بله آقا بفرمایید. یه کار فوری پیش اومده، دارم میرم آلمان. آلمان میری؟ آلمان دیگه برای چی آلمان؟ برگشتم تعریف کنم، توی یکی از هتل‌ها مشکل پیش اومده. آها، تو هتل مشکل پیش اومده. کار خدا رو ببین. ای بابا، نصف شبی چی میگی پنبه خانم؟ مغزم نمیکشه، اعصاب من به هم ریخته است. خیلی خوب باشه عبدالله خان، برو به سلامت. فکر کردین من احمقم؟ آره، اما قربونش برم خدا رو. دیدی چطور دستتو رو کرد باز؟ خواهرتون پس چرا نیامد؟ کاش اونم میامد اینجا. شعله امشب میره آلمان. واقعا؟ وای ببین توی سن و سال داره با من چیکار. خدایا خودت کمکم کن. مامان پنبه با کی حرف میزنی؟ مامان جان. نور سما، به راننده بگو زود ماشینو حاضر کنه. خدا به خیر بگذرونه. چی شده این موقع شب؟ کجا میری؟ سوال جوابم نکن، بگو حاضر کنه. بدو. اینو بذارم همینجا. ممنون، دستت درد واسه نکنه. جایزیه چه دهنکجی کردن.
آخ کمرم، خدا رو شکر کنن که گرفت. عقلمونو دادیم دست تو. باید میگفتیم ما همچین رسمی نداریم و نظرمون اینه که این کار مسخره است. دخترم نمیشه، زشته. خب ما از طرف خودمون کارمونو کردیم. من باز میکنم آذرخش خانوم. سویلای بعدش هم میتونی بری. Buyurun. Selamünaleyküm. Ablan evde mi? Evdeler, buyurun. Pembe Hanım, Doğa'ya bir şey mi oldu? Yok yok. Doğa iyi, merak etmeyin, bir şey yok. İyi akşamlar. İyi akşamlar, buyurun. Ben başka bir konuyu konuşmak için gelmiştim. Hayırdır inşallah. Pek hayır değil Sönmez Hanımcığım. Küçük kızınız. Kardeşinizin. Kocamla ilişkisi var. Neler söylüyorsunuz siz? Almanya'da buluşacaklar. Kocam kendi ağzıyla yolda olduğunu söyledi bile. Utanmadan. Ben zaten şüphelenmiştim ama kondurmak istemedim. Ya önce aldı yemeğe götürdü. Baştan çıkardı. Şimdi de birlikte tatile gidiyorlar. Tabii öyle dansçılar, açık saçık giyinmeler. Olacağı buydu işte. Evet, çimenin gazını aldım. رسانه اینترنتی موویباز با افتخار تقدیم می کند. چه خبره؟ پنبه خانم شما نرفتین ها؟ کجا؟ خواهرتون گفته بود قرار بود برین آلمان. خب نه تنبلیم اومد نرفتم. فکر نکنم برای این اومده باشین اینجا. دوبله شده در استودیو پنبه خانم فکر میکنه که بین تو و شوهرش یک رابطه ای هست شده. ببخشید نفهمیدم. چه خبره؟ خاله پنبه؟ چطوری دخترم؟ چیمن جان میشه ما رو تنها بذاری لطفا؟ دخترم برو. باش. ظاهراً یه سوء تفاهم پیش اومده. سوء تفاهم؟ پنبه خانم حرفای مامانم درسته؟ من خیلی معذرت میخوام. من باور کنین خیلی خجالت زدم. یعنی چی؟ پس یعنی درسته؟ پنبه خانم چی شد که این فکر رو کردین؟ میشه دلیلشو بگین؟ چطوری بگم؟ به خدا قسم خیلی شرمندم. بایدم باشی. لطفاً به حسابتون مسلط باشید. با هم بریم بشینیم با آرامش صحبت کنیم. بفرمایید. نه خیر یه لحظه اینجا به من توهین شده، اونم از طرف یه فامیل. شعله خانم جان، شعله جانم، اصلا نمیدونم چی بگم. به نظر من شما هیچی نگین سنگین ترین، چون هرچی بگین بدتر میشه. من میخوام بدونم کار چطوری به اینجا رسیده. نمیشه، باید برای ما توضیح بدین. پنبه خانم بیاین بشینید اینجا آروم باشین. بفرمایید لطفا. بفرمایید. بشینید اینجا.
مامان هنوز نیومده نه؟ مگه کجاست؟ بفرما. اونم به نوعروس حسودی کرده رفته شب گردی. نه بابا اون نمیره، اهل این چیزا نیست. خوب شد گفتی مصطفی، میخواستم دیسکوها رو بگردم. مامان رفته بود بیرون. حالا هم که زنگ میزنم اصلا بر نمیداره، نگران شدم. وقتی میرفت چی گفت؟ هیچی، با عجله رفت. گفت کار دارم و سیمچینم نکن. خیلی خب بذار من به راننده زنگ بزنم. از هممون باهوش داره. وای میلاد. مصطفی به راننده هم زنگ زدم، اما لابد مامان بهش گفته گوشیو بر نداره. عجیبه ها. اونم شبی که بابا نیست. نبودن ماما خیلی عجیبه. منظور چیه نمیفهمم. چیز خاصی نیست آبجی، من همینطوری گفتم. پیش مهمونا آذرخش خانم گفت شما هم دارین میرین آلمان. خب بگه شما فکر کردین من با شوهرتون ریختم رو هم؟ وای پناه بر خدا. پناه بر خدا؟ شما برای گردن کلفتی اومدین اینجا پنبه خانوم؟ خیلی معذرت میخوام، یه سوء تفاهم پیش اومده. نه خیر، اسم این سوء تفاهم نیست. شما نسبت به من پیش داوری دارین پنبه خانوم. چون رفتار من، برخورد من با لباس و دیدگاه شما متفاوته، پس حتما میتونم معشوقه مردم بشم. مشخص شد همون رفتاری که به خاطر روسریتون با شما میشه شما بیرحمانه با دیگران میکنید. من دیگه میرم. شما راحت باشین. خوش میکنم. خیلی خیلی معذرت میکنم. لطفا این اتفاقو فراموش کنید. به سلامت. زنیکه رو ببینا، زده به سرش. چه روی داره؟ شما هم دستتون درد نکنه. ممنون نکردین 2 کلمه حرف بارش. شله اول آروم باش، بعد حرف میزنیم. باشه آروم باشم؟ چی؟ زنیکه اومده تا اینجا به من برچسب معشوقه زده. آذرخش اینجا به من توهین شده، میفهمی اینو؟ تهمت زده شده. درسم شوهر اون به چه درد من میخوره؟ چطور منو به اون میچسبونه؟ اون پیرکی کجا، من کجا؟ وقتی نهار میبریش بیرون آخرش اینه دیگه. چی گفتی ماما؟ درست شنیدی. تو جشن رقاص آوردی، رفتی شرکت عبدالله باهاش نهار خوردی، حالا تحویل بگیر. یه ببخشید میگفتی میومدی. باورم نمیشه، واقعا دست درد نکنه. زنه به هم تهمت میزنه، بازم من مقصرم. اینجا منو سرزنش کردی، دست درد نکنه. خیلی خوب دیگه آروم. این چرندیات چیه میگین؟ من چرند میگم؟ قیامتم بشه مامان از چشم من میبینه، با من دشمنی. حقیقت تلخه، اما من باید حقیقت رو بگم. خطا از توه. اینا با ما فرق دارن. باید اینو در نظر میگرفتی. هر بلایی که سرت میاد به خاطر همین بی‌تفاوتی و بی‌فکریته. واقعا دارم دیوونه میشم. ای کاش با پیرکی میریختم رو هم که مستحق اینا باشم. کم پیش میاد بی تقصیر باشم و کسی هم باور کنه. شعله جان هممون باور میکنیم، نمیگیم همچین کاری کردی. شلوغش نکن، بسته دیگه. کی باور کرده؟ به ماما که نمیخوره باور کرده باشه. چون که خطاکاری. اعصابمو خورد نکن شعله. اینا ذهنیت تو رو درک نمیکنن. ندیدی نصف شبی پا شد اومد اینجا؟ خب هر کی اومد دم در حرفش درسته؟ نه خیر، اما کاری نکنیم کسی پاشه بیاد دم در خونمون. من واقعا دیگه خیلی خسته شدم. هر چی میخواین فکر کنین. هم به جون ابلهتونم بگیرین، خیرشو ببینین. من رفتم. شعله بسته دیگه، یه لحظه وایس لطفا. نمیتونم. جعبه سیاه خونه بگو ببینم چه خبره. چی من؟ فلاکت شد. یعنی چی؟
مادر شوهر دعا فکر کرده که شعله خانوم با شوهرش رابطه داره. چی؟ شوخی میکنی؟ باور کن، یه ساعت فالگوش وایستادم. این زنه خل شده. اما شعله خانوم حقشو گذاشت کف دستش، با اشک چشم راهیش کرد رفت. من نمیدونم تو خبر داری یا نه. کی من؟ ببین تو رو خدا نگو از من شنیدی یا به خدا مامانت اخراجم میکنه. نه اصلا نگران نباش خاله سبیلای. ممنونم عزیزم. الو. الو مامان جان. آی خدا رو شکر که برداشتی. چطوری مامان؟ به حکمتم زنگ زدم اما بر نداشت. دخترم دارم میام، تو راهم میام. مامان جون عزیزم چی شده؟ اومدم بهت میگم، اما به بچه ها چیزی بروز نده. باشه قربونت برم، بیا منتظرتم. مامان با شعله خیلی تند حرف زدی یا؟ خب حقشه. رفتار این دختر اصلا طبیعی نیست. پنبه خانوم بی فکر کار کرده. این وسط شعله چه گناهی داره؟ بله دخترم، اما نباید همچین ذهنیتی از ما داشته باشد. چه خبر شده؟ 6 ساعته همه دارن داد میزنن. وای چیزی نیست عزیزم، مدرسه داری، برو بگی بخواب لطفا. تو فکر کردی من 2 سالمه؟ اگه میخوای لالایی هم بگو. تقصیر خالته. مامان رفته با مرده نهار مهار خورده، خب زنش هم فکر بد کرده دیگه. آها، مادر فاتح به خاله حسادت کرده. شیمن جان به دعا هیچی نمیگی، فهمیدی؟ تو رو خدا خونه اونا درگیری نشه، دعا اذیت. نه باشه نمیگم به هیچ وجه، اما شاید پنبه خانم بگه. نمیتونه بگه. چطور بگه؟ خطا از اونه. چطور همچین چیزی بگه؟ حرف حساب. دعای بیچاره زنه عجب دیوونه‌ای بودا. خاله تو دیوونش کرده. مامانی تو چی از جون خاله میخوای؟ چرا همش بهش میپری؟ باز شروع نکنید، بسه. منم عصبانی میکنین و همش داد سر هم میزنین. بسه. اما داره در حق خاله بی‌انصافی میشه، کسی هم ازش دفاع نمیکنه. کسی در حقش بی‌انصافی نمیکنه. من به شخصه اجازه نمیدم. نه ولی مامانی داره میکنه. به نظرم تو خاله رو زیاد دوست نداری. برای همینم تو روش میگم اشتباه کرده. چی من جونم، تو هنوز خیلی بچه‌ای، نمیفهمی. برای همینم بی خودی خودتو خسته نه. بس دیگه، هر حرفی بود زده شد. تمام. تو هم به دعا هیچ حرفی نمیزنی یا گفته باشم؟ گفتم که باشه. میرم پیش شعله. بهش بگو درو مثل آدم ببنده بره. دوبله شده دار مثل داری چی میگی مامان؟ خیلی بد شد. آبروم رفت. یعنی چی؟ آخه چطور همچین فکری کردی؟ مگه بابا رو نمیشناسی؟ بعد این همه سال همینش مونده؟ باباتم یه مرد جماعت سن سرش نمیشه، همش رو سر و تهیه کرباس. اما اشتباه کردی مامان خانم. حالا چرا به این دختره شک کردی؟ به منم که هیچی نگفتی عزیزم. اول با هم نهار خوردن، همون موقع یه شک افتاد به جونم. بعدش هم شنیدم جفتشون دارن میرن آلمان. آخه فقط مگه این دوتان که میرن آلمان؟ وای از دستت پنبه. خیلی بد شد نورسم. شعله ها هر چی از دهنش در اومد بهم حقم داشت. باها چی کار کرد ماما؟ نگو سر داد زده. کاشکی داد میزد. به خدا اگه داد میزد خیلی بهتر از این. باشه ولش کن دیگه، کاریه که شده، چی کار میشه کرد؟ شده دیگه. از همه بدتر این که با اون دختر بیچاره تهمت زدن. با این گناه چطوری زندگی کن؟ مامان جان خب میشینی توبه میکنی دیگه ها؟ یه صدقه هم به نیتش میدیم، فوقش یه قربونی هم میدیم. خب نمیدونم، فشارم خیلی بد رفته بالا.
من عمرم کوتاهه، میدونم. مامان جان از این حرفا نزن دیگه، خدا نکنه. فردا چطوری تو روشون نگاه کنم؟ میگم شما که عذرخواهی کردی نه؟ آره خب پس چی؟ 1000 دفعه. مامان یه چیزی اون شعله نره اینو به بابا بگه. وای خدا نکنه نگو. خدا نکنه. اما خب با هم دیگه نهار خوردن مامان، پس زنگم میتونه بهش بزنه. فردا که بابا برگشت اگه بگه زنتون بهم اینا رو گفته اون وقت چی؟ آخ زبونتو گاز بگیر، خدا نکنه. بله خدا نکنه، اما ممکنه. خب کار شما هم که کم چیزی نداره. آخه چجوری رفتی خونه‌شون؟ بعدش هم به مادرش به خواهرش گفتی شوری با شوهرم رابطه داره، یعنی چی آخه؟ چی کار کنم نورسما؟ من میگم تا بابا از کسی نشنیده خودت بشین پیشش بهش بگو. دعوا میشه خیلی بد. میدونم عزیزم، اما اگه اون بگه که بدتره. از خودت بشنوی بهتره مامان. خیلی خوبه میونه اینا خراب بشه، اون وقت من میشم عروس فهمیده و نور چشمی.